السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستان عزیز، انا جوینموزای الکترونی به همه زبان ها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله. Русский, казахский, киргизский, таджикский. حرفهای نماز عموما حرفهای نماز باز دوستان عزیز، همه زبان ها رو دارم. مقصد که در اون میتونه که هم برای زن ها و هم برای مرد ها، برای کودک ها، مقصد برای یادگیری به نهایت خوب است. دستافکه به تمام شهرها داریم. هر نفری که برای فرزنداش زکات میکنه ان شاء الله یک فرمای دیگه هم خیلی روان میکنیم. قطعی جای نماز